سلام آقا، اگه فرصت خندیدن به ریش آخونده رو دارید با بنده همراه بشید. میخوام داستان این کشتی عمامه نشان ولایت رو براتون تعریف کنم که قرار بود به اسم کمک های انسان دوستانه بمب و سلاح و مهمات ببره یمن. اولش خبرنگار تیوی ریچ از تو کشتی گزارش داد که آقا ما تو راهیم، هفته دیگه این موقع ها تو یمنیم. بنا به گفته کاپیتان کشتی، اگر به همین منوال آب و هوا شرایط جویش خوب باشه، پیش بینی شده که تا هفته آینده 30 اردیبهشت ماه مصادف با 20 می 2015 ما به بندر حدیده کشور یمن برسیم و این کمک‌های انسان دوستانه شامل 2500 تن دارو، مواد غذایی و دیگر مایحتاج را انشالله به دست مردم مظلوم یمن برسونیم. سرقایق کشتی آخوندا گفته بود اگه آب و هوا خوب باشه میرسیم، اما زمان که گذشت هوا پس شد. طرف حسابا گوش عظما رو کشیدن که یا واپس میتمرگی یا هرچی دیدی از چش خودت دیدی. علی گدا که این روزا بد جوری آلزایمر گرفته فکر کرد هنوزم دور هارت و پورت و عربده کشیه، واسه خاطر همینم رفت تو کار شاخ و شونه کشیدن. من صراحتاً اعلام میکنم که خویشتن‌داری جمهوری اسلامی ایران حد و اندازه‌ای داره و هم کشور عربستان سعودی، حاکمان تازه‌کار سعودی در عربستان و هم امریکایی ها و دیگران بایستی توجه داشته باشند که چنانچه بیش از این بخوان ایجاد مزاحمت بکنن برای جمهوری اسلامی در ارتباط با کمک رسانی به کشورهای منطقه، چه بسا آتشی به پا بشود که مهار اون قطعاً از دست اونها خارج خواهد شد. بگی منو، این پاسدار نفله که جیگر فندک کشیدن واسه چپق و عظما رو هم نداره، مدعی شد که منطقه رو میخواد به آتش بکشه. از اون طرف وزارت دفاع کابینه شیخ فری هم یه ناله‌ای سر داد که بگه ما هم هستیم. وزارت دفاع کشورمان در بیانیه‌ای هر گونه کارشکنی برای تغییر مسیر کشتی حامل کمک‌های انسان دوستانه ایران را غیر منطقی خواند و هشدار داد. عواقب هر گونه اقدام تحریک‌آمیز و ماجراجویی شرورانه در مسیر کشتی نجات بر عهده رژیم آل سعود و آمریکا خواهد بود. حالا 2 کلمه هم از مادر وزارت خارجه آخوندا بشنوید. ایران به کشورهای درگیر در جنگ یمن اجازه بازرسی از کشتی حامل کمک‌های انسانی را نخواهد داد. سخنگوی وزارت امور خارجه گفت امیدواریم این کمک‌ها در کوتاه‌ترین زمان و با هماهنگی دفتر کمک‌های انسان دوستانه سازمان ملل به دست مردم یمن برسد. اما وقتی زمان گذشته علی گدا دید سنبه پرزوره، یواش یواش پیچید تو فری و ولوم صدا رو کشید پایین. یعنی دید بابا جون دوره عربده کشی آخون جماعت گذشته، هوا پسه، واسه خاطر همین جای با آتش کشیدن منطقه و غلطهای اضافه همین افخم الملوک رو فرستاد که بگه آقا دست بالا، کشتی نمیاد، کمک ها رو میدیم به سازمان ملل. گزارش العربیه نت رو خودتون بشنوید لطفاً. رژیم ایران ارسال کمک به یمن از طریق سازمان ملل متحد را پذیرفت. مرضیه افخم سخنگوی وزارت امور خارجه رژیم اعلام کرد ایران خواهان هرچه سریعتر رسیدن کمک‌های خود به یمن است و این کار را با هماهنگی دفتر کمک‌های انسان دوستانه سازمان ملل متحد انجام خواهد داد. سخنان افخم ساعاتی بعد از تهدیدهای مسعود جزایری معاون ستاد کل نیروهای ایران اعلام شد که گفته بود که در صورت حمله به کشتی کمک رسانی ایرانی از سوی نیروهای پادشاهی سعودی و آمریکا خلیج را به آتش می‌کشد. گفته می‌شود سخنان جزایری فقط مصرف داخلی داشته و پیش از آن ناوهای آمریکا به کشتی ایرانی اجازه نزدیک شدن به ساحل یمن را نداده بودند.
بابا شما هم خفه کردین خودتون رو با این مصرف داخلی. از اقتصاد مقاومتی علیگدا فقط تولید هارت و پورت داخلی رو یاد گرفتی. خب نمیگید بعد اینجوری دستتون رو میشه ضایع میشید؟ حالا که تا اینجا اومدید بذارید یه فقره دیگه از زانو زدنهای آخوندا رو هم نشونتون بدم. یکی مال رأس مجلس لاریجانیاست. آیا این منطق بعثت بود که رئیس یک کشور اسلامی به رئیس جمهور آمریکا و وزیر دفاع آنها بگوید و آنها را تحریک کند که سر مار را بزنید؟ سر مار در ایران است. البته به برکت مجاهدت ملت ایران در دفاع مقدس چنان بنیه دفاعی چه از نظر نیروی مجاهد نظامی و چه از نظر ساخت تجهیزات مهم نظامی در ایران به وجود آمد که هیچ کشوری جرأت تعرض به ایران را ندارد. تا اینجا هر چی گفت واسه همون مصرف داخلی بود. اصل حرفو تو این جمله میزنه: ایران نه دنبال امپراتوریگری است و نه آن را درست می‌داند. به این میگن غلط کردم گویی به سبک لاریجانی. دنبال امپراتورگری نیستی؟ پس هلال شیعی واسه چیه؟ ولی امر مسلمین جهان چی شد؟ صدور ارتجاع چی شد؟ نگفتن دوره هارتوپورت گذشته؟ بابا تموم شد دیگه. نمیتونید از شاخ و شونه کشیدن و عربده کشی نون بخورید. هرچی تا حالا خوردید رو هم باید بالا بیارید. باید تک تک شعارهای امامتون رو هم پس بگیرید. پس چی؟ تازه اولشه. بخور که خوب میخوری.